عالم شیعه، ای شیعه نمای ملعون که توضیح المسائل تا چاپ میکنی و اون را شهر شهر میگردانی، اونجا روش ستاره داوود را گذاشتی ملعون. نه اصلا بله شبکه داری، وبسایت داری، بعد نوبت که به بیان متائن میرسه میگین حرام، این فحاشیه. افسوس افسوس که شیعیان از دین خود بیگانه شدن. اینها را باید شیعیان آنچنان مثل سگ اینا را ذلیل بکنه، این آخوندارا اینها را آنچنان کتک بزنه که اینها دیگر بله از دیگر سر بلند نتوانند بکنن. افسوس افسوس که مؤمن کم، مؤمن با غیرت کم، جوانان مؤمن کم هستند. ای خدا بله وای از غربت امام امیر المؤمنین علیه السلام، وای از غربت حضرت زهرا سلام الله علیها، وای از غربت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف که مردم از مال امام علیه السلام پشت اندر پشت خورده اند. برای خود چه امپراتوری های اقتصادی درست کرده اند، برای خودشان چه آقایی و چه ریاست ظاهری و چه قداست نیابت امام علیه السلام درست کرده اند و در عین حال خودشان بدترین دشمن امام زمان علیه السلام، بدترین دشمن حضرت زهرا سلام الله علیها، در حالی که سینه هایشان سپر هست از برای ابوبکر، از برای عمر، از برای عثمان، از برای طلحه، زبیر، عایشه. چه مظلومیتی میکشد امام عصر علیه السلام.